توی این سوال یه تیر داده شده که صورت سوال میگه اگر تنش مجاز توی این تیر برابر 12 مگاپاسکال باشه، ابعاد B رو از سطح مقطع تیر به دست بیارید. خب برای اینکه بتونیم این بعد B رو به دست بیاریم لازمه که ببینیم کدوم قسمت تیر ماکسیموم گشت آور خمشی رو داره. خب برای این منظور اول میایم دیاگرام نیروی برشی و گشت آور خمشی رو ترسیم میکنیم. پس ما دو تا عکس العمل توی نقطه A و B در نظر میگیریم تحت عنوان آر A و آر B. مقدار بار گسترده 3 کیلونیوتن بر متر رو اگر در طول تیر که هست 3.6 ضرب بکنیم میشه 3 ضرب در 3.6 میشه 10.8. پس من میتونم بگم که بار کل گسترده رو متمرکز در نظر میگیرم به مقدار 10.8 که توی فاصله وسط تیر هست دیگه، یعنی 3.6 تقسیم بر 2 میشه 1.8. پس توی فاصله 1.8 متری از سمت چپ قرار داره. خب میام و یک معادله تعادل برای گشت آور بنویسم. حول نقطه A برابر با 0. خب چی میشه؟ میشه مقدار 10.8 ضرب در فاصلش که از 1.8 ضرب در 1.8 بایستی برابر باشه با آر بی ضرب در فاصلش که هست 2.4 تا نقطه A. خب مقدار آر بی از این رابطه به دست میاد. مقدار آر بی میشه 8.1 کیلو نیوتن. میتونم یک رابطه سیگما اف وای مساویه با 0 هم بنویسم. اون وقت میشه آر آ رو به بالا به اضافه آر بی رو به بالا بایستی با 10.8 که مجموع نیروهای گسترده هست رو به پایین برابر باشه. خب آر بی رو مقدارش رو پیدا کرده بودم قبلا 8.1، پس میتونم مقدار آر آ رو پیدا بکنم. مقدار آر آ میشه 2.7 کیلو نیوتن. اینم مقدار آر آ. حالا برم دیاگرام نیروی برشی و گشت آور خمشی رو برای این تیر ترسیم بکنم. مقادیر رو مشخص میکنم به این شکل. این هم محل دیاگرام نیروی برشی، این هم مربوط به دیاگرام گشت آور خمشی باشه. خب از سمت چپ شروع میکنم. توی نقطه اول آر آ به مقدار 2.7 بایستی بریم بالا، پس میام اینجا. این نقطه هست 2.7. بعد بار به صورت گسترده شروع میکنه به کم شدن تا برسیم به یه همچین نقطه اینجا. خب این مقدار چقدر هست؟ من میتونم این فاصله رو حساب کنم، مقدار بارش رو، یعنی 3 کیلو نیوتن ضرب در 2.4. 3 ضرب در 2.4 میشه 7.2. پس من از این نقطه 2.7 بایستی به اندازه 7.2 بیام پایین. پس این نقطه انتهایی میشه 4.5. این نقطه انتهایی اینجا میشه 4.5. 7.2 بیایم پایین. از مقدار 2.7 اگر کسب بکنید 4.5 تا 4.5 کیلو نیوتن اومدیم پایین. خب توی این نقطه آر بی چی؟ توی نقطه آر بی مقدار 8.1 بایستی برم بالا. اگر 8.1 بیام بالا میرسم به نقطه 3.6 و بعد دوباره به صورت خطی کاهش پیدا میکنه تا برسه به نقطه 0. این دیاگرام نیروی برشی. خب بریم سطح مقطع زیر نمودار رو حساب بکنیم، چون میخوایم دیاگرام گشت آور خمشی رو ترسیم بکنیم. اول لازمه که من این نقطه رو حساب بکنم. برای اینکه این نقطه رو حساب بکنیم میام و این رو x قرار میدم و توی این دوتا مثلث، این مثلث کوچیک این سمت و این سمت، یک تالس می نویسم. میگم نسبت 2.7 به x بایستی با نسبت 4.5 به این طول چقدر هست؟ این طول هست 2.4 منهای x. پس با نسبت 4.5 به 2.4 منهای x برابر باشه. خب طرف وسطین بکنیم. 2.7 ضرب در 2.4 منهای 2.7 x بایستی با 4.5 x برابر باشه. مقدار x رو میتونیم حساب کنیم و مقدار x میشه 9. پس این مقدار هست 9. اگر این مقدار باشه 9 ما بقیش هم میشود 1.5
به خاطر اینکه بایستی کلش بشه 2.4. پس 1 کنیم. حالا میتونم سطح زیر نمودار رو حساب کنم. سطح زیر این نمودار رو اگر حساب کنیم میشه 2.7 ضرب در 9 تقسیم بر 2. یک مثلث هست. این مقدار میشه 1/215. این سطح رو حساب کنیم، سطح مثلث دوم رو حساب کنیم، میشه 1.5 ضرب در 4.5 تقسیم بر 2 میشه 3/375. حسابش بکنم یه دفعه دیگه. 1.5 ضرب در 4.5 تقسیم بر 2 3/375. 3/375. خب میتونم این مثلث بالا رو هم حسابش کنم، ولی لزومی نیست چون در انتها گشت‌آور به سمت صفر منتقل به نقطه صفر منتقل میشه. خب میام و دیاگرام M رو ترسیم میکنم. حالا دیاگرام M از نقطه صفر شروع میشه تا برسه به این نقطه برخورد در اصل دیاگرام نیروی برشی با خط صفر، یعنی به اندازه 1/215 بایستی بریم بالا به این شکل. این نقطه هست 1/215. 1/215 و بعد شروع میکنه به کم شدن. بایستی 3/375 ازش کم بکنیم. اگر 3/375 رو 1/212 رو برداریم میشه 2/16. یعنی از اینجا میاد تا نقطه 2/16 و بعد از این نقطه دوباره این سطح مثبت بایستی بهش اضافه بشه تا برسه به صفر. پس این هم دیاگرام گشتاور خمشی برای این تیر. خب ماکسیموم گشتاور کجا اتفاق میفته؟ ماکسیموم گشتاور این نقطه است 2/16. پس میتونم از این نقطه ماکسیموم گشتاور استفاده کنم برای اینکه تنش رو توی تیر به دست بیارم. خب گفته که ماکسیموم تنش باید 12 باشه. از رابطه سیگما برابر با ام سی آیوم استفاده میکنم. تنش مجازمون 12 مگاپاسکال هست. 12 ضرب در 10⁻6 برابر با گشتاور ماکسیموم 2/16 کیلو نیوتن متر ضرب در سی ارتفاع. خب نصف 150 میشه ضرب در 75 10⁻³ تقسیم بر آی. مومنت اینرسی میشه 1/12 عرض که نداریم بی ضرب در ارتفاع که هست 150/3 10⁻12 هم میذارم برای اینکه تبدیل بشه به متر و میتونم از این رابطه مقدار بی رو پیدا کنم. اگر مقدار بی رو حساب کنیم بی میشه 48 تقریبا 48 میلیمتر. یعنی ما بایستی عرضی بزرگتر از 48 میلیمتر در نظر بگیریم تا تنش توی این تیر، تنش ماکسیموم توی این تیر از 12 مگاپاسکال بالاتر نره.